گی حدیث بونگاسیس فکر پوا خدا کن نامه هز بشیک خدا کن لا حدیث کن یان میاد بی باز هم توفیق شده بشیک لیکن خوشحال سو حدیث بهترین مجلس علی بشیک نه یا حدیثی زرازر چیک دو چیک سرما دو تمام کنگیسی احترام با احترام نه اخلاق ده سپویات تو حتی ما ده مکتبی انو نه تبیز نسون جو ته سکولین در بطو اما سویون نسانه ده مثلا کلیک بو مکتبی مثلا تچوپان مثلا زحمت چیزت با کلیک بو چیره کنته فت با کنته چوبت با ده حساب بو کن یاد سو نه اسوان ده اول لگنه دون پول یونس مکتب یونس چت با اما کنده مرحله که لب یقونه یقشی یاد تمام نامه شرمت هم سلده مرحله که کرگیل چی مرحلاتی که لب سنو دوستوس یا جو نه سال این دوستان نه حمله کنتون این دو روپوت سلام شیعه که روپوت می با اعتراض هم میتونه الا اعتراض این به حق بود وقتی که نه نیتیانو یاد کنستق نامه یونس گول سان فسه همتی اجازه لنمینه نگبد منه خب اگر من جنوب کنم این وای نیت پرو ما دابسو یا من اسکوت پرگوسد جواب بودین یا اعتراض بر اسکوت پرگوسد گاتی دیانو گوچاقاله سوسن میسات به حسابی کلپسو بسم الله الرحمن الرحیم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيوم يوم الدين أما بعد ورد في حديث أن رجلا قال من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى إن شاء الله دي حديث بو ينتخد مالا نقل بسان پیغمبر شقی زمانی آنو دیوشیتی آنو ننگتس باید پیگردار کن علما غیر علما کنی اصحان کنی نه چیزی رو روایت باید با معلومات چچسین دی معلوماتی فرست یه حدیث بو عرض بس شیخ محمد تقی فلسفی رحمت الله علیه کتابی انو نقل بید بیان الخطابه زرین چی کتاب چی گید لکسین مهم این ماید بید بی مطلب این خسخانوار این دی کتاب انو نقل بید انسان غفلت نیتی انو گیتن دی نیتی شیتی انو بیدار چار گوش سامتی انسان آخری زمان انو تی حساب و خواب دو گفتوش نیتی انو دو گفتوش من تاسنا كوي بيقبوس كسلموات من تاسنا حديثا وارد صوصيات أن رجلا شخص قال دي شخص بو پیغمبری حضور ایت بنتو ده مجالسن علماء یو چیز خطابات بده تقریر بد این خان کنسان تمام عوام مت بلکه عالم سا موجود یود پیغمبر بیاقبی حضور انو دی شخص بو سخنوار پوسیز کسل بیوس قال من یطع الله سوچگیز خدای اطاعت بزسناریگنا و رسوله پیغمبر بیاقبی اطاعت بزسناریگنا فقط رشدا من تخنا کو رستگار سومیت بین دنیا و آخرت نسکن کو کامیاب سومیت بین و من یاسیهما تا سوچگیز خدا نا رسول که تو اسیان بزسناریگنا کی کسل کنی که عمل مبزسناریگنا فقط غوا من تخنا کو گمراهی چچدین هم دنیا و آخرت نیست فقال له النبی صلی الله علیه و آله و سلم پیغمبری فقبوس کسل بیئس الخطیب انت و کانچی جامن خطابات بکنجی و کلارزش دول دل پیغمبری فقبول ثابت قل زر و من یعص الله اگر سوچگیسیز خدای اطاعت مبزسناریگنا
ورسوله نمسا پیغمبر فقفی اطاعت مبزسنارگنا فقط غوا من تغن خوز ولالت و گمراهی سون جول خوز انزس پا فرق بو چی سون در بچه نا خوز زمینه که کن نیست کزره اما پیغمبر فقفوز کسال بیومد نه کن نیست کمزر خدا برابر این چوه کنا این سوا اولی که احترام خدای اطاعت مبذر نده کنه رسول الله فقفوزس با اینکه زمینی که اومد با علما کن لنعمل ارتقفیت توجه سقبتی زیاد تو انشاءالله خطابات کن علما کنی فرزین و نفحسیه و بلیغ بود دو اینده نسید یا حدیث رد و نفحسیه و بلاغت یعنی زمین که اومد بوین قیل لأبی عبدالله علیه الصلاة والسلام امام جعفر صادق فيقول سؤال بس ما البلاغة اینجو بلاغت چین قال امام فيقول كسلمون من عرف شيئا شيء شبتك قال كلامه فيه كلام بجنسيك چوچوگنا خب کلام بجنسيك کیو چوچوگ ده ومن يعصي مازس پیغمبر فقط مذمت بد و انما سمی البلیغ بلیغ لبلیغ چیز لانه یبلغ حاجته من تخصنا کی اصل مقصد و حاجت و تنچوگد به احوانی سعی مختصر چی که کلمو کمی که الا کوی پس بلیغ بو کلمه کم چیک این با این حال پیغمبر شخصوصیز مطلب بو چیک این نسانا بلکه بلیغ این نسان پیغمبر شخصوص که سلمون دیانو بلیغ این نسانا دو تغلنگانا خدا زمین چومیت بو جنگمین لزبسین خدای مقام پرگی مقام بو برابر مطو نل خدای نبولا لذا نتی طرف مقام چیک تل چوک باید بو ها نتسی یم شخصیت چکلا مقام امامتی که تنگمایت باید بو یا امیر المؤمنین افضل الصلاة والسلام شخصی بار غلو و سنه مثلا خدا انزر باید بو چی بس امکانات این دنیا مباطل انزر باید روشن سو پیغمبر راضی مسون خورانه خدا نمبوشون باید بیانو بایی که علماء حتی امام جعفر صادق شخصوصا کسلمیوس بلیغ این ولو بلیغ این نسانه جمال سیکا تمیستون اولی که خدا دیگر رسول الله ان ابی عبدالله علیه الصلاة والسلام نیسر سی حدیث بقال استقبل رسول الله رجلا من بني فهد برجل جنا پیغمبر فقو روبرو سویا و تو پیغمبر فقو دیگه تو دها و هو اودی بني فهد بود رجل بود یضرب عبدالله من تخصنا کری غلام بکردون نیتو والعبد ده غلام بود یقول زرتو اعوذ بالله خدایی که از پناه کرد نیشت مردم نه مردم نه خدایی که پناه کرد نه پناه تو خدای فرزر بچه ده فلم یقلع الرجل من تخصنا ده رجل پلق ملس انو کیشی تنردوس و ده رجل پوسیس بنی فهد پوسیس فلما ابصر العبد دی غلام پلتو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پیغمبر فقطو متگنا کسیس ارزبس قال اعوذ بمحمد دی خدای فرسکتوگا لقل ممدنا پیغمبر ردالتسه از پیغمبری که پناه کرد من تخنردون چسبش بین لقل درمنه فاقلع عنه دی بنی فهد تو لقل مردود از زار مردم باید پیشین لقل مردم اسکوی که مردم بچگنا نتنگ این نتچین نتنگ این نختوز و درین مشتید کن امامی و تلسو امام خود مشتید کن ممکن تت باید بو هم مستوز جو باطلین فقال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پیغمبری فیقل مذمت بس ده بنی فهد پل لقلن بچگنا پیغمبر خاطر پیغمبری فیقل اعتراض ناس چی کسل یتعوذ بالله فلا تعیذه لی بنی فهد با خدایی که پناه کر بچگ نکرس پناه متنسا و یتعوذ بمحمد
صلی الله علیه و آله و سلم فتعیزه که رسید کل پناتن سا یعنی خدای مقام قوت خدای عزت قوت نل عزت بطلتن سا والله خدا احق سزاوارترین ان یجار آئزه من محمد باید وقتی که خدایی که پناه که زسنارین پناه تنمید پو خدا حق دارین نبتی نه محمد بچی سر بچی نه فقال الرجل دی رجل پوسی بنی فعت پوزس هو حر بوجه الله جریمو دیو سونجیا چیکی ماه رمضان یا نو روزا چق زسناری نه باید کفاره غلام چی آزاد با دوم زسناری نال زنگیز روزا دوک با دوز یک مسوم چونه چیک با تو دوک پر وشین اگر بار تنگ زسناری نه مدوک سورت سوختی یا روزا دوک پر وش از این یخص غلام تو ببید من دخص نکس خدای لمیانوی رجل با آزاد بس جریمه لها حتی پیغمبر خدایی که دروکتن سو فریست توز یه تو ستمتی جریمه فوق چدین تو یه لغنه یا قیامتی یک پیامت پر تقوی شد من دنیا که تمتی فرنپور لقبایش کو تمتی فرنسپور العوام کل انعام زره بیال صوبتی بدترین زره یوتن بل ازلو دی مردم کن بیچاره این علماء شوشکن کنید وقتی که بالای منبر پیشی که اغنونه جرأت بسه نه خدا و رسول سوچی که لما یکس به صورت اغمید توی دوران پیرمونین فقال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم والذی بعثنی نزده سوچی کنه دسته نزگغید بعثنی نا بیعصد بسه نا پیغمبری که قرار بالحق نبیین حق نا پیغمبر مبعوث و سنگا پیغمبر شده ها قرار تنسنگ لو لم تفعل کرد جو که تو مبسپک پنه یعنی دی عبود پو خدای لبیانو آزاد مبس پینسک پنه کرگی کفارو ملچس پینسک پنه لواقعون وچو که هر نارک من تغن کنم کذبک پو جهندمین کرچ از این من پا چاچک نه بس توجه بازی دنیات پوچی با شق بی دنیات این نه عرض پدو این خدایی که برابری که با انبیاء چک میکرچه معصومینی که ینگ چک میزرچه جیز مر لب پوزرنا گیر وایت مسکویشی تیانو نمتزی مزر کارمم ینکلم فهم چارگوشین چی سوندی حدیث بیشی تیانو نه نسی که حدیث مسکوزس باید پیل زلا ایرانیانو مشهدیانو آستانه قدس رضویانو سمینار چی یکسه درنو تمام علماء کن مبلغین تمام مالکی علماء کن درنو جنب سیوتو دونشی تیانه مسابل نتسوق هم کمرا یکسه هم لنچه تمام عالم سنچه مسابت سوال بتسوق چی بس تبلیغ بارگوشین چی بارگوشین زره گذر بچه که نغزگی حدیث نصف و نقل بسنه در علماء مختلف ایران غیر ایران ما یوتن موجود یوتن نغزگی حدیث مسکو زره سوال بس این جو نتس خب سق بچه مبلغ تبلیغ بکنلا خوران توجه چارگزده خوران تبلیغ نشی زیر این تو آییز به رو زیر مجایی زیر یا من زیر بید پو انما یخشى الله من دخنا انما یخشى الله من عباد العلماء زیر بید خدا نجیسکن پوچین فقط علماء یکتر گون منبری کنه چی زیر این تو نرگیز میون در میانه چی زیر این تو آیا اجازه یوتا جس روزر باید با علماء کن یکس با ما یکس اسنارک نا پتا سوالی منظر بید هر کانوز کن بجرعتی که اسنارک نا هر زس کن پونگتنگت ضرب المثال ارنو یاد دشتی کرگیل ارنو میانچیک اخوان رد سامیت ساق زرنو ساق لقبو جلبی مغاته لقبو جلبی چه لقبو دلور جلبونا چون چی توجه بست نسو البدین جونگتا علمای در میانو به عنوانها نتس پیغمبری بیاق پیمین تخصو زربچی که نتس سلوات چکتمت ایومی کسل پو مثلا امام جعفر صادق زسنار آیه چو سلوات رفتا نغممت اما وقتی که رحبری مین تخصو زربچی که نا مثلا فرض بول آیت الله خمنهی زربچی که زسناری که نا
Chok salawat tame. Aya du ngatang la ngatang ba enwani mobalik ngate si ju sahi inna ngate afari nazar bargos. Sahi men zar bargos aya ju to la ngatang shar'an ju to la aya min taqsu zar batikna. Masala habari min taqsu zar batikna salawat tang manyanchina men zar ngaz de nuk soal ci basbid. De ulama kuni jawab matas. Abo dashti kar yilo ga hisab ci kalef sadu. قبل از اسلام زمان جاهلیت بسی بدتر درگی علما کنیسیس گی حساب پوزره سود علما کنیسیس علما کہتے ہیں انتالا مشخص تو سے مومرل ٹیس خوینیر میگتا سے کیوں میت پیدی مومرل ٹیس کنیسیانو ینتل توس مثل شیخ رجائی تخول چی تخوص سید معمل ما تخفو چیزه نو اصلا در چسبو جگاس فرا چیک لا آیا خون لا آیا چی حدیث مطابق بس یخشی چیزه را آیا اگر نجات اعتراضی مالساتی لا اعتراض سرنزس نارينا دوشين عليارين جو اسلام امريكا اسلام انتوك واني باز يهود مثلا منتو ده نصارى منتوك اسرائيل پا جو چق چاچك نا پس اسلام انتوك درس اسلام نجانتے نیوتی انتوك ده متنا نغتان لپتا يوت خان پون اونا يهود نصارى من بدپا اسرائيل يهود امریکا نصارا چاره داره تو یم جواب چه سمت نه آیاتی نه قرآن آیاتی که نه حدیث مت فقط میونی در میان آدم جو مثلا چین اسلام امریکایی یخشی چی اسلام امریکایی ترجمه کن یخشی چی اسلام مثلا ناب محمدی لچختی معنی چی ترجمه الله اذا مثلا اسلام امریکایی کن پولا یخشی بیان با تو تگر نتال امیون لپتا چجازین من پا گی انذره وقتی که گی یول پیانو دشتی کرگیله بله خراب دنیا تا سوسید کرگیله حسابی خراب کو مک لذا گی حدیث بونگاسیس فکر پوا مکتب امام جعفر صادق افضل الصلاة والسلام مکتب ده مکتبی هنو قرآن خب و رساله ندول لنگاسیس ده نوک ده مکتبی رسم فاتحه کرنا خو حدیث درت با حدیث البته مثلا ناتیل دانیس سیس دوزم ناسیس دانو حدیث باز من جمله دور شیتیانو نگی حدیث تو از بیانات بس کنین دانو خدا کن ما هز باشیک خدا کن لا حدیث کن یان میاد بی باز هم توفیق شده باشیک لیکن خوشحال سو حدیث بهترین مجلس علی باشیک نه یا یو حدیثی زران زران چیک دو چیک سرما دو حتی دانو سرما کنتی که رتیانا لوگیش سوم نسوم ویسون خندو دور تمام من یعنی تو نه خوشحال سوم اما توش دی حدیث داره و چیک نویان با چیک نه دیت مرحله کلف سوم و گرفیان یا و دوسیس خیلی عجیب اینده ده حساب مراتب مرحله کلف سوم و دیتیس بو موردیس بو سمزی فساد بهتر باید پوید دین اسلام سمجیدن پا خب جو غلط اینجور سعیین زر باید تو اصلا تشخیص با همت یا دیو سنوزوصله یا دیو من تیز لوشه بین در سو شاید چی پتر سو تیز کسو این البته ناما دیو کنیمین لیحمدو خدا کن حیز باشی خب سو لیلا سو مثلا یلا من کن گایول این نسایم گیول پوتنگ همار یلا سو در بین چسمن تمام کنگیسی احترام با احترام نه اخلاق ده سپویات تو حتی ما ده مکتبی انو نه تبیز نسون جو تیستو کلین در بطو اما سویون نسانه ده مثلا کلیک بو مکتبی مثلا پیچو پانگ مثلا زحمه چیزت پا کلیک بو چیره کنته فت پا کنته چوبت پا ده حساب بو کن یاد تو نه اسمون داول لگنا دون پول جونس وقتا پیونس چت با اما کنده مرحله که لب یکونه یکشی یاد تمام نامه شرما دم سل مرحله که کرگیل چی مرحلاتی که لب سن دوستوس یا جو نه سال این دوستان نه حمله کنترل این دو رپورت سلاشی اشی که رپورت می با اعتراض می تاویل اعتراض این به حق بود وقتی که نه نیتیانو یاد کنستاق نامه یوز گول سام فسه همتی اجازه للمینه نگبد منه خب اگر من نرمان جنوب کنم این
وای نیت پرو ما دابسو یا یا من اسکوت پرگوسد جویا جواب بودینیا اعتراض بر اسکوت پرگوسد گاتی دیانو گوچاقاله سوسن میسات به حسابی کلپسو نینگاز میسات به چی بازگی انتظار چه جو چیز است گاز ینتالا ینتی فول لا قرآن بنا صاحب یا بنا رسالت چی کنا صاحب نینگاز چیز نیزر بنا درزریا کنتالا تیس گامان موبایل کوره مثلا عکسی چتنته مثلا نیانو زون سر کوینسیس نغبت کولیتسو رئیس جمهوری اسکانچی مثلا ایکا منیشتر چیه لایو مطولت دیانو طلباتی که لفوسا زاتان نغمت دیان چیزی رو در برن دیان زون سر دینته دیان چی نغمت زر باید پای پی ضرورت مک زر بانه جواب مایوز فقط زیادیو جی مکتب پو اسلامی سکولی نکس بیسدو نگاه ندیانو یو سکولی نسوی اینزر باید تو ینتی اینزر باید تو نگاه دنده با تو ینتا سکول داشتن سوانه چند دنده باید دیگه سونگ زره بن دیگه لوزون شدی سکولیس ینتا نه کونسکانچی من ینتا لانا کونس من ینتا سونگ زر باید نه ینتا سونگ زر بی حق بید ینتا لا دوگ زر کندی سونگ دوگ زر کندی من مگری خوشی که کوی یون زر بچه نگاه جی جواب پوترس وانا آخر امر بگده حساب سونگ سکولی سونگ سه دکنه ها نیجی مکتب پوشین سلطان اسلامی سکولی که این بچه نه خب خلاصه شد ساقبت است خب جیم مراتی مرحله که درس انگاز اطلاعات آمد فکر فو سوانه سرما سنت تمام ناملا نه چیز ناینتست یا چیز ست نظر که هست فقط حدیث دو درست دو سنگی حدیث بو استاره قدس رضوی دوچ علماء دون جس نداره هیچی اشکال مت اما ده شکر گیلانو لا اله الا الله دان پاگی شک دعای خمنه ای زر من صلوات تنو شک یوت این تو زر باید تو چو نه چی لذت نه دیگه دیون مثلا جاپان چاس من جی مراتی به مرحله که شکر گیلا تونه دو حدیث نه آیات زس ناریکنا دو چی چه دیونا خوب جو یا امریکایین تانا پیغمبری فیقبی حدیث در کن کن ده زمان پرنوزر یود متا من تخصنا مخالف کنه سه پیغمبری فیقبی حدیث کن اما متا نوزره داره نه متا اما من یا لسکن حدیث کن سوز ناری نه دو باتک درک زر یا سومانه چین کو امریکایی نزنین مخور چایینه چانا او باتی داره بدتر این سرا پشتو داره چه که اسرائیل که این کوزید انقلاب این که خمینی لقبول بد که خمینی لقبول بد سوچی ایوم علیهم السلام لقبول بد از نداشتی کرگیلانو چه سامد اما ما بعد خمینی که تو مثلا مخالفت بده بله مؤمن چیز مخالفت بزرس ناری نه سباب المؤمن فسوق مؤمن سوچک لسب باید با فاسقین و قتاله کفر مؤمن سوچک له جنگ تازنا کافرین و اکل مالی کدمی بله مخالفت بنم بله حدیث آیات زرنو خوب حدیث آیات ثبوت باست دول تخصو اینده مثلا اهل سنت در بیان انو زارون که عطا یوتیوب مونه که یونو شیعتین کافرین چه کافر سوزنو چونکه قوم یهود و نصارا بدترین چه در بنا خب قوم زی یهود و نصارا خلفای گلانت تمامت خلفای گلانت فاسقین و پیغمبری جبی حدیث خلفا کنی گلانت بتون زریوت دلیزا اگر سوچی خلفا کننا میرن نیست بره خلفایز گونا پو بس بینجی غلط پو بس بینجی نارین نه کافر چه حدیثی مطابقنو حدیث خلیفه زریوت اگر سوچی کسی گا خلیفه بول اول دویم سویم لخلیفه لکتو چیزی زناری نه خلیفه من نظرین آقا خلیفه من بله پیغمبری فیقبی خلیفه که سوسیس ایراد بازه نکافر نتیجه نظرین اما نه کن خلیفه رسول الله من جون سوکس بو یاران نگایسل توس اولی که جو اثبات بس باید فلسال تیکچی ولایت فقیه یود زر منای واکی گا آیات پوین گا حدیث پین نمو چو امریکا چنه تمام سو امریکا دو پتا ہے امتا گا آیات پی اثبات بچین گا حدیث پی درچین نرچین پیغمبری اطاعت بکن امریکان اسرائیل چوپانی اصل پو
چاچیگنا ینتقل تخصصی زمزدوک بده امریکا چین اسرائیل چین زربایت پو چاچیگنا خوی زربتوک قال رسول الله قال الصادق عليه الصلاة والسلام جو خوی سفرائینا لذا ان شاء الله گی بیانات پونگاسی گی حدیث نیست پیشی تیانونا جمهوری اسلامی ایران استانه قدس رضوی زخص پیانو زسنارگنا بله جواب کی ندارد تو ینچمین مجو ینچین درمانه خوب ماول پو ینچز منده آخری زمان شیعه سوسول تقیه بارگوشن داره چانی که نه اما گتی نشی کارگیله نوک سوال باید پو سخاده سؤال بزناری را پس مخالفت این دارد و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى